سلام، امروز درباره پیشوا صحبت میکنیم و پیشوای کمونیستای جهان ولادیمیر لنین که بسیاری از شما او را میشناسید و هیکلش را هم شاید دیدید. هرچند پیکره و مجسمه های او را در بسیاری از ناحیه های تاجیکستان برکندند، اما یک هیکل آن در ناحیه مومن آباد مانده است و رئیس ناحیه هم گفت که هیچ کسی به آن دست نمیرساند. هیکل لنین تا روزی که مومن آباد هست هیکل لنین نگهداری کرده می شود. در روز تولد لنین در پایه هیکل لنین گلچم برگذاشته می شود، خاطره او پاسداشته می شود، او یا گردش با آباد کرده می شود. همین گفته رئیس مومن آباد و گزارش رادیو آزادی درباره او بحث زیادی را در وبسایت ما برانگیخت. بعضیا گفتند که نیکی‌هایی که لنین در حق ملت تاجیک کرده است دیگران نکردند. خلاصه بحث جالبی درباره داهی و یا پیشوای کمونیست‌ها ادامه دارد و همراه می‌بینیم که خوبی و بدی‌های لنین چه بوده است. نظر یک کاربری را با نام حقیقت از صفحه رادیو آزادی می‌خوانیم که در یک شرح خوبی‌های ولادیمیر لنین را برای تاجیکان برشمرده است. او گفته است مگر همان لنین نبود که بیمارخانه‌ها ساخت و طبیبان روس با کمک پدر و بابایان ما آمدند؟ همان لنین بود که یتیمخانه‌ها اینترنت‌ها باز کرده بابایان ما را بی پول خواندند و تحت حمایت گرفت. کم بغل صاحب آب و زمین و آبرو شد. سیاست لنینی بود که مکتب بی پول، طبابت بی پول، دانشگاه‌ها بی پول و مردم سیر بود. این شهرها زیادند و گروه گفتند که اگر لنین و انقلاب کارگریش نمی بود مردمان آسیای مرکزی پیشرفت نمی کردند و با عقیده‌های ارتجاعی و عقب مانده امارات بخارا می ماندند. 10 نفر از کاربران دیگر که ظاهرا زمان شوروی زندگی کردند بر رئیس ناحیه مومن آباد احسن و آفرین و بارک الله خواندند که نمیگذارد کسی به هیکل لنین و یا داهی کارگران دست برساند. از جمله کاربر با نام کارگری حکومت که شرحش چنین است: آفرین رئیس، همین لنین بود که ما امروز صاحب استقلال شدیم. شخصانی که لنین را تحقیر میکنند بی‌سواد هستند. یک تاریخ را خوانید، پیش از انقلاب خریطه تاجیکستان در کجا بود؟ اما شرح‌ها درباره بدیهای سیاست‌های ولادیمیر لنین برای تاجیکان و تاجیکستان هم کم نیست. بعضی‌ها گفتند که بعضی از مشکلاتی که مردم تاجیک دارند رنج و عذاب آنها را میکشند عاقبت‌های سیاست‌های لنینی و کمونیستی اتحاد شوروی سابق است که لنین بنیادگذار آن بود. شرح کاربری را از وبسایت رادیو آزادی می‌خوانیم که نخواسته است نامش را بگوید. محض دولت شوروی از مسکو تاجیکستان را یک پارچه کرد. سمرقند و بخارا و سوخ را به ازبکستان داد. زمین‌های تاجیکستان را به قرقیزها داد و واروخ را انکلاو کرد. آنها باید مساحت تاجیکستان، ازبکستان و قرقیزستان را یک خیل تقسیم می‌کردند. برای این خطا روسیه باید مهاجران تاجیک را احترام و دستگیری کند. به عقیده یک کاربر دیگر تاثیر سیاست‌های سرکوبگرانه کمونیستی در زمان شوروی که در آن طاقت شنیدن تنقید و دیگراندیشی را نداشتند تا حال در تاجیکستان احساس می شود که برای جامعه بسیار بد است. مختصر شرح این کاربر که خود را برای بحث معرفی کرده است چنین است: آیا حزب کمونیستی در دل جامعه‌های آسیای مرکزی فرهنگ ترس را جایگیر نکرد؟ امروز آدمان می‌ترسند حتی از حق خود دفاع نمایند. حزب کمونیست از فرزندان می‌خواست از قفای والدین جاسوسی کنند، شوهر از بالای همسر، همسایه از بالای همسایه، هم از یکدیگر می‌ترسید. حزب کمونیست ملت ما را ترسو کرد. البته فایده رساند اما ضررش 10 مرتبه از فایدهش بیشتر بود. در این میان یک کاربر گفته است که انسان یا هر ایدئولوژی هر قدر بزرگ و تاثیرگذار نباشد ولی پرستیش و به آسمان برداشتن آن کاری خطاست و نباید در تاجیکستان جای داشته باشد. شرح این کاربر را از وبسایت رادیو آزادی می‌خوانیم که خود را انسان پرست معرفی کرده است. هر گونه پرستیش بوی فاشیسم را دارد، خواه عرب پرستی، خواه بود پرستی، خواه لنین پرستی و هر گونه پیشوا پرستی انحراف از راه انسانیت است. خدایا از رویه‌های فاشیستی ما را در امان نگهدار. شما چه میگویید؟ سیاست‌های لنین برای ملت تاجیک خوب بود و یا نه؟ نظرتون را در وبسایت رادیو آزادی نویسید و یا در ویدیو ثبت کنید و به شماره‌ای که می‌بینید بفرستید. واتساپ، وایبر، تلگرام و ایمو هم دارد. آزادی آنلاین به پایان رسید. من طاهری سفر هستم و اینجا رادیو آزادی است.